بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و عن اعداهم. عرض سلام دارم خدمت یکایک که شما بینندگان عزیز و ارجمند شبکه امام حسین علیه السلام، وقتتون بخیر باشه و انشالله عزاداری هاتون مورد قبول درگاه خدای عز و جل و صاحب عزا آقا بقیت الله العظام روحی و روح العالمین تراب مقدم الفدا قرار گرفته باشه. با برنامه سرزمین عشق یک بار دیگه از کربلای معلا مهمون خونه های شما هستیم و قرار هست انشالله امشب هم در خدمت کارشناس عزیز و ارجمند حاجی شریفانی باشیم و انشالله از بیانات ایشون استفاده بکنیم. اجازه بفرمایید از طرف خودم و شما خدمت ایشون عرض سلام و احترام داشته باشم و بعد از اون انشالله وارد بحث امشب بشیم. حاجی شریفانی سلام عرض می‌کنم خدمت شما و وقتتون بخیر باشه. سلام و رحمت الله. بنده هم خدمت آقا و مولای من حضرت ولی عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف عرض تسلیت و تعزیت دارم به خدمت همه شیعیان و محبین و شیفتگان به آقا و مولای من ابا عبدالله الحسین در سراسر گیتی. خدا حفظتون بکنه. همچنان شبهای گذشته برنامه رو شروع بکنیم و معطر بکنیم به زیارت آقای امام حسین و آقا و فضل عباس علیه السلام و بعد شلو وارد بحث بشیم. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله جعل الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت بقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أجرك الله یا بقیت الله ایام اسارت عم جانت زینب کبرا، ایام نیزه نشینی سر نازنین جدت ابی عبدالله علیه السلام. برخیز و باز بر سر نی حسین زهرا آیه ای بخوان. برخیز و باز بر سر نی آیه ای بخوان. ای من فدای اون سر از تن جدای تو. حسین جان اونجا که حد ممکن و واجد بود تو ای، ای منتهای اوج بشر ابتدای تو. صلی الله علیکم و رحمت الله و برکاته. صلی الله علیک یا سیدی و یا مولان یا قمر منیر بنی هاشم یا ابا الفضل العباس ایها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولامیر المؤمنین ولفاطمه الزهراء وللحسن والحسین و رحمت الله و برکاته.
انشالله که قبول باشه از همه ما و شما. عرض ادب و سلام خدمت آقای امام حسین علیه السلام و آقا ابوالفضل عباس علیه السلام. جای شما در کربلای معلا خالیه. نمیدونم از کجا دارید برنامه سرزمین عشق رو تماشا میکنید، ولی از هر کجا که باشید، دور و نزدیک، مطمئنم دلتون کربلاست و قلبتون زائر آقای امام حسین علیه السلام. خب بعضی از افراد واقعا عذر موجه دارن، حالا نه به موجه به اون معنایی که حالا سختی اگر بود زیارت امام حسین علیه السلام رو رها بکنیم، نه، برخی از افراد به هر حال واقعا براشون شرایط پیش نیومد که زائر امام حسین علیه السلام باشن. خود آقای امام صادق علیه السلام فرمودند که چگونه از راه دور هم میتونید زائر امام حسین علیه السلام باشید، ولی کسانی که میتونن بیان و هنوز راه سفر رو در پیش نگرفتن، فراموش نکنند که تقریبا 22 روز دیگه، بیشتر تا 40 باقی نمونده، 40 امسال رو دریابید و انشاءالله یک حماسه حسینی دیگه بیافرینیم و اثبات بکنیم که چگونه دلداده و دلباخته خاندان اهل بیت عصمت و طهارتیم. و اما بریم سراغ بحث امشب و آنچه که انشاءالله قرار هست در برنامه امشب مطرح بشه، راجب مجالس حسینی، راجب ارتباط بین اهل بیت عصمت و طهارت و در حقیقت شیعیان. اجازه فرمایید بحث رو به این صورت باز بکنم که جای شریفانی، ما تو جلسات قبل خب از ابتدا شروع کردیم راجع به مجلس صحبت کردیم، بعدش فهمیدیم که مجالسی که در اون ذکر آقای امام حسین علیه السلام به میون بیاد، اونها از اعتبار و ارزش بالاتری برخوردار، یک نورانیت بیشتری داره و مطالب بسیاری رو هم اشاره فرمودید، نمونه‌های تاریخی رو هم از تأییدات اهل بیت حساب و طهارت بیان فرمودید. با توجه به مجموع آنچه در جلسات قبل از اثرات و نمونه‌ها بیان فرمودید، میشه گفتش که ارتباط بین اهل بیت و شیعیان یک ارتباط خیلی خیلی تنگاتنگ، یعنی فقط ارتباط امام و مأمومی نیست، یعنی یک ارتباط خیلی عمیق‌تری هست. کسی که وقتی من به زیارتش میام تو دنیا دستم رو میگیره، دم مردن دستم رو میگیره، بعد از مردن دستم رو میگیره، این فقط این نیست که میگه اون راه رو نشونم میده و میگه برو. آیا میشه یک چین استنباط کرد و راجب این ارتباط اگر بیشتر برای ما صحبت بکنید ممنون میشم، در خدمتتون هستم. در واقع شما خواهد بگید که میشه مثلا نوع ارتباط رو مثل علت و معلول حساب کنی؟ بله، همین اسم منظورتون. بله، که اون دل وستگی و اون دلدادگی امام به شیعه خود از نوع دلدادگی و دلبستگی مثلا علت و معلول هست. ببینید، شکی نیست به ادله بسیار زیاد، هم عقلی هم نقلی، که محمد و آل محمد صلوات الله علیه اجمعین، این بزرگواران علت برای آفرید نش برای آفرید علت برای آفرینش اینها هستند. کلن علت آفرینش ما سوالا اینها هستند، که این در همین ادعیه و در روایات و اینا مفصل هست و زیارات هم هست، در همین حدیث شریف کسا هم اونجا هست که اینی ما خلقت سماعا مبنیه ولا ارضا مدحیه ولا قمرا منیرا ولا شمسا مزیعه ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا لأجلهم و محبته. پس این لامی که در اینجا به کار رفته، این لام غایته، غایت اینها بودن. چرا؟ چون که اساس خلقت بر معرفت خداست و بر عبادت خدا، ولی مهم نیست که معرفت خدا از کجا میسره؟ از طریق اهل بیت. عبادت خدا از کجا میسره؟ از طریق اهل بیت. از غیر طریق اهل بیت هر که باشد نمیشد خدا را عبادت کنه. چرا؟ چون که در عبادت نیت شرط و نیت جز ارکان واجباته، چه حج باشه، چه نماز باشه، چه روزه باشه، نیت رکنه، یکی از واجبات رکنیه. و در نیت چه چیزی لحاظ شده است؟ تقرب الله عز و جل. بله، ولی کسی مثلا بخواد بگه 3 رکعت نماز مغرب جا میآورم قربتا الله، از چه طریقی؟
غیر اهل بیت. این نماز تقربش حاصل نمیشه. به زمین بری، به آسمون بری، تقربش حاصل نمیشه. غسل جنابت به جامعه به نیت سر گردن مثلا ترتیب قربتان لاله. از غیر طریق اهل بیت قربتان لاله بگی، همچنان جنابی. به دریاهای عالم غسل بکنی، اون حدث ازت برطرف نمیشه. این یه واقعیته. لذا اینا که الان دارن عبادت خدا انجام میدن، اگر تقرب، نیت تقرب بکنن، تقربشون از کجا؟ آیا از در خونه ابو حنیفه؟ خدا اینو واسطه قرار داده؟ احمد حنبل اینو خدا قرار واسطه قرار داده؟ محمد ابن شافعی، محمد ابن ادریس شافعی، خدا اینو حلقه اتصال بین خالق و مخلوق قرارش داده؟ احمد حنبل قرار داده، مالکی رو قرار داده. پس اینجا تقرب اینجا حاصل نمیشه. وقتی حاصل نشد، اون عبادت کلا عبادته. دقیقه فرمودید؟ هرچی هم سه طرف زحمت بکشه، تلاش بکنه، هرچی که باشه. لو عمر عمر نوح فی قومه. حضرت نوح چقدر عمر کرد؟ حضرت نوح فقط 950 سال فقط نبوتشون بود. حضرت نوح 2500 سال عمر کرد. به سن 850 سالگی امام صادق علیه السلام در حدیث صحیح فرمود که به نبوت رسید. 950 سال هم که قرآن فرمود نبوت قبل از طوفان ایشون بود. 950 به 850 1800. 200 سال هم در همین کوفه مشغول کاشتن و هسته ها و درختان تنومنده شد و کشتی و این بند و بساط این 2000 سال. بعد از آن که کشتی بر جودی نشست و آقایون پیاده شدن، 500 سال دیگر حضرت نوح هم نبوت کرد هم حکومت. بعد کنار دیوار نشسته بود و حضرت عزرائیل اومد تا آخر داستان که خب این 2000 سال. امام باقر فرمود در وسائل شیعه است، در باب و اوائل باب مقدمات العبادات که بابی است که واقعا خوندنش بر همه لازم و واجبه. با. اونجا در روایاتی رو مرحوم شیخ حور عامری نقل، یکیش اینه که خدمتتون عرض کردم. امام باقر فرمود لو عمر عمر نوح فی قومه، کسی اینقدر عمر بکنه. صائمون نهارهو و قائمون لیله، روز روزه و شب به سرپا به عباده. و در بهترین نقطه مسجد الحرام بین حجر و مقام، اینجا شهیدن مظلومن سرش رو ببر، درست با این همه به این قدرم عبادت بکنه و روزه بگیرید که سار کشنل بالی، مثل مشکی که آبش خالی کردن به هم چسبیده، اینجوری باشه. و کران تا کران آسمون ها رو 2500 سال پر عبادت کرده، اما از غیر طریق ولی اللهی که خدا او را قرارش داده باشه. لأکبه الله علی من خریه فی النار، خدا به صورت او رو در آتش ده. چرا؟ چون از راهی رفته به سمت و سوی خدا که خدا اون راه را نخواسته. فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر، من یه خانه هایی دارم روی زمین که اذن الله اذن دادم از این خونه خونده بشن. تو چرا جای دیگه رفتی؟ پس این معانده با خدا داره. اگه بگیم کسی که از غیر طریق اهل بیت حتی عبادت کنه بهش بگن عدو والله، چیز واضح و روشنیه. و من واقعا الان مخاطب این جمله من اینا هستن که الان عبادت خدا میکنن از غیر طریق قلبی. خب چرا خودتو اینطور میکنی؟ چرا کار عبث میکنی؟ چرا کار بیهوده میکنی؟ فکر کن. کسی نمیخواد دعوت کنه بیا شیعه بشی، شیعیان امیرانو مشخصن، ولی فکر کن حیفی بیای به دنیا و از یک مش معلوم الحال پیروی کنی، فردای قیامت هم هیزوم جهنم. آیا بر این واقعا تو اومدی به دنیا؟ و این خیلی حرف اینجا واقعا که ولی علی کل حال
مسلمه که آل الله اینها علت وجودی آفرینش هستن، علت. و از سوی دیگه علت هم به معلولش خیلی وابسته است. ما یه علت داریم یه معلول داشت بقیفن. این مثلا این دست من علته، گرفتن این عینک به دست این میشه که این عینک اینجا قرار داده، این معلوله. آیا این بیشتر به علت نیازمنده یا علت بیشتر به این دلبستگی داره؟ نه، معلول بیشتر به علت نیاز داره. علت بیشتر دلسوزی و وابستگی به معلولش داره، چون میخواد اینجا باشه، ولی خودش ممکنه نفهمه که باید اینجا باشه. درست. این خودش ممکنه متوجه نشه، ولی علت وابستگی به معلول خیلی بیشتر داره اینجا. لذا ائمه اطهار وابستگیشون به شیعه خودشون به مراتب بیشتر است از خود شیعه. یعنی از باب رحمت هستش و از باب مهربانی است، ولی نه از باب نیازی که یک نیاز درونی خودشون رو در حقیقت جواب بدن. من اگر این رو بیشتر توضیح بدید ممنون میشم. چجور نیازی هست؟ اینجا البته حالا حرف کشیده شد به اینجا، یک بحث خیلی لطیف و دقیق و ظریفیه که حالا چون که پرسیدید مجبوریم سه آیات روایات در این زمینه نقل کنیم. ببینید، این که مربوط امر عقلیش که علت معلوم، یا مثلا همون سنخیات که قبلا شبهای قبل داشتیم، یکی هم روایات هست. ما در این رابطه تیممن و تبرکن دو روایت خدمتون نقل کنیم، یکی از آقا و مولایمون امام زمان عجل الله تعالی شد که در زمان مرحوم حسین ابن روح نوبختی، شیعیان در قوم اختلاف کردند در این که آیا مسئله اعدام و ایجاد و خلق و رزق و اینها آیا به دست خداست یا به دست امام هست. در حال دیگه مسئله رو، صورت مسئله رو بردن پیش مرحوم حسین ابن روح، ابو القاسم شیخ ابو القاسم حسین ابن روح نوبختی، و در حال جواب این کنه، جواب این اومد که اینها به دست خداست. بقیه فهمه؟ اما ابا الله ان یسر الامور الا به اسبابا، خدا عبا دارد که امور را جاری کند مگر به سببش، و خودش آل الله را سبب قرار داد. وقت بعد امام عصر از جلال الله تعالی فرجه و شریف، به طوری که مرحوم عرصت که صاحب احتجاج مرحوم تبرسی نقل کند، امام اینجور فرمود: نحن صنائع ربنا والخلق بعدو صنایعنا، ما اهل البیت دست پرورده های خدا هستیم، ما مخلوق خدا هستیم. خیلی دقت اینجا لازم است، ما مخلوق خدا هستیم، ولی والخلق بعدو، ولی خلقی که بعد از ما هست، یک حالا چیز شما فرض کنید اینجا بین واجد و ممکن. حالا من در همین شعر که الان خطاب به امام حسین خوندم همین بود: اونجا که حد ممکن و واجد بود، تو ای یا ابو عبدالله. اگر کسی برای ممکن الوجود و واجب الوجود این وسط حد قائل بشه، اون حد اهل بیت هستن، اون حد ابو عبدالله الحسین مخصوصا ایشون هست. ارادت و رب تحت تو فی بیوت کن، فی مقادیر الامور، بله مقادیر، و تنزل من بیوت کن. اراده خدا اینجا میرزه و از اینجا توزیع میشه، جور دیگه خدا نمیکنه. خب حضرت فرمود ما دست پرورده های خداییم و تمام خلایق بعد از ما دست پرورده های ما هستند، دست پرورده های ما هستند. این یه روایت. یه روایت دیگه به همین مضمون از امیرالمؤمنین ها، ولی کسی نمی‌تونه بگه که این احتجاج طبرسی است و روایاتش مرسله، و گرچه
روایات احتجاز خیلی در حد اعلای از دلالت و متن زیبایی هست، ولی نهج البلاغه، در نهج البلاغه اونجایی که امیرالمؤمنین جواب نامه به معاویه رو میداد و حرفای خیلی زیبایی حضرت داره دو فرماد که معاویه اگر نمی بود این که تفضیل و نفس قوی هست، تعریف خود کردن کار ناشایستی هست، ولی اینا نعمت هاست که خدا به ما داده، برات چیزایی می گفتم که اگر خداوند نهی نکرده بود مردم را از خود ستایی، فضائلی را می شنیدی که دلهای بیدار و گوشهای شنوا اونها باش با این فضائل آشنا هستن. خیلی حرفه حضرت همون چیزایی بهت میگفتم که فقط دلهای بیدار و چشمهای بینا اونها رو میشناسن، نه هر کسی. بعد فرمود که معاویه فانا صناع ربنا و ناس و بعدو صناع لنا، ما دست پرورده های خدا هستیم ولی خلق بعد از ما، اونایی که دیگه آفرینش بعد از ما، اونایی دیگه دست پرورده های ما هستن. همون که در زیارت مطلقه امام حسین در اولین زیارتش که اراده خدا اینجا هبوط میکنه تو این ظرف و از این کانال و از این ظرف توزیع میشه به کل عالم، به کل، نه به کره زمین، به همه، به کل عالم. اینجا در بیان این روایت، گرچه روایت رو ما به صورت ظاهر رو کنیم که نحن صناع ربنا و الخلق بعده صناع لنا، ما دستبرده های خدا هستیم و در بقیه خلق یه دستبرده ما هستن، این ناظر به چیه؟ اون قواس روایات محمد و آل محمد علامه مجلسی قدس الله نفسه الشریف، ایشون در بحار در جلد 33 در صفحات 68 به بعد که این روایت هایشون مطرح میکنه، فرماد که هازا کلامون مشتملون علی اسرار عجیبه من قرائب شأنهم، این کلامی است که مشتمل بر یک سری اسرار عجیب غریبی هست از قرائب شأن آل الله هست که تعجز عن هل عقول، عقول متوسطه توش میمونه، شاید عقول یه خورده بالاتر هم اینجا زمینگیر بشن و بله سر انقلت چون در بیاد، چون مطلب دقیقی است. بعد علامه مجلسی فرمود که گرچه مطلب مهمی است، اما نه نظیرش هم بوده تو قرآن و منه قوله تعالی، از همین مورد کلام خدا به موسی بن عمران که خدا به موسی چه فرمود، فرمود که موسی وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي، یعنی ای اخترتک و اخذتُ صنیعی لتتصرف عن ارادتی و محبتی، من تو را خلق کردم و آفریدم و تو را از بین همه خلاق، هیچ از بین همه تو را انتخاب کردم که تصرف بکنی در اراده من، تتصرف فی ارادتی و محبتی، در اراده من تو تصرف بکن. خب این که حضرت موسی بن عمرانه، علی نبینا و آله و علیه السلام، این که صریح قرآن است که خدا نسبت به موسی بن عمران این جمله رو داره، اخذتو که لتتصرف فی ان ارادتی و محبتی، و تو رو برای این کار آفریدم. آیا شأن موسی بن عمران کجا شأن محمد و آل محمد کجا؟ اصلا قابل قیاس نیستن. جل مقام آل محمد صلوات الله علیهم عن وصف الواصفین و نعت الناعتین به ان یغاص بهم
احد من العالم، این العقول من هازا و این الاختیار من هازا. بزرگ است مقام محمد و آل محمد از اینکه کسی بتونه وصف یکی از اوصافش رو بکنه و اینکه بخواد اونها رو به کنهه تعریف بکنه. اگر که این جایگاه هست، پس کجا میشنن به قول امام رضا، کجا میشنن تونن بشنن؟ امام تعیین کنن، خلیفه تعیین کنن. عین الاختیار من هازا، عین العقول من هازا. عقول کیبه کمترین کوتاه‌ترین قله مقامات این بزرگواران میتوند دسترسی پیدا کنه. احسنتم، خیلی ممنون، متشکرم. آقای شریفانی اگر اجازه بفرمایید، ما بحثمون که تا به اینجا رسید، بینندگان عزیز تأملی بکنند در آنچه بیان فرمودید، چون همونطور که فرمودید بحث بسیار ظریف و دقیقی هست. با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد و بعدش انشاءالله به ادامه بحث برگردیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. سنت واجا، خیلی ممنون. من سواله چو در دل دارم تمنای شر بلای حسین ای خدای من، نصیبم کن پوز بر حرمه با صفای حسین، سرشتی چون مهر او درده به دیدارش دل بود مایه، بهشتت باشد جهنم من بی نگاه حسین ای خدای من، نصیبم کن بوز بد حرمه با صفای حسین، لبم در نار بلای حسین از برای حسین ای خدای من، تو و جنت ما و کوی حسین، دل ما و گفتگوی حسین، گذشت از هستی برای او، گذشت از زینب برای او، گذشت از رقیه برای او، خدا نازد بر وفای او، خجل می گردد حدیث وفا از وفای حسین، به دل دارم مهر روی حسین، بی بی جان مرا عفوم کن به موی حسین، به دل دارم مهر روی حسین، مرا عفوم کن به موی حسین، شفیع من آب روی حسین ای خدای حسین. جانم حسین، جانم حسین، جانم حسین، یا ابا عبدالله. هر بار که نام زیبای آقا ابا عبدالله حسین علیه السلام رو زمزمه می کنیم، ناخودآگاه دل می لرزه، قطرات اشک در کاسه چشم حلقه می زنه و برگونه جاری می شه. چه کرده حسین با دلهای مؤمنان که اختیار از دست دادند و برای او می‌گریم گریه می کنند. انشاءالله خدا همه ما رو از عزاداران حقیقی آقا عبدالله حسین علیه السلام قرار بده. حاضر شریفانی، مطالبی که بیان فرمودید، من
اینطوری استنباط میکنم که از اونجایی که حالا اون حدیث شریف رو فرمودید، از زیارت جامعه مقداری مطالب رو بیان فرمودید، با توجه به این مطالب اهل بیت اسم و طهارت جز خدای عزوجل به چیز دیگه احتیاج ندارن، یعنی اونها به مخلوقات دیگر نیاز ندارن، بلکه مخلوقات دیگر هستند که نیازمند اهل بیت عصمت و طهارت هستند. از طرفی در ابتدای بحث فرمودید مثل علت و معلول هست که علت نیاز داره به معلول، یعنی تعلقش، نه نیازش، تعلق علت به معلول بیشتر از تعلق معلول به علت است. مثال عینک و دست رو زدید. بین این دو جمع بفرمایید و حالا مطالبی که دارید رو بیان بفرمایید که برای ما این مسئله ایشالا خوشندتر و واضح‌تر بشه. در خدمت هست. بله، عرض شد که در ذیل همون روایت علامه مجلسی در بهار یه نتیجه میگیره. اون نتیجه این است که ظاهراً به ذهن شما خطور کرده. اون نتیجه این است که علامه فهمد فالمعنا انه لیس لأحد من البشر علینا نعمتون. نتیجه این شد که امیرالمومنین فرمود که برای احدی از بشر بر ما منت نعمتی نیست، هیچ کس به. ما نیاز به هیچ دیل بشری ندار، به هیچ کس، بل الله تعالی انعم علینا، بلکه اونی که انعام بر ما میکند او خداست، لذا فلیس بیننا و بینه واسطه. درست. لذا بین بین ما و بین خدا هیچ گونه واسطه‌ای وجود نداره، چون اگر واسطه باشه حضرات معصومی نیازمند اون واسطه میشن. بنابراین اگر بخواد بین خدا یا بین اهل بیت کسی، چیزی، حلقه اتصالی این وسط فاصله باشد، اهل بیت نیازمند به اون حلقه اتصال هستند، تو خدا. اون حلقه اتصال غیر از خداست. بله. ولی این وسط لیس بیننا و بین الله عز و جل واسطتون. واسطتون هم در اینجا نکره است در سیاق نفی. هیچ واسطه ای نداره. پس از این بابت که میگن آقا امیرالمومنین علیه السلام ممسوسون فی ذات الله. من هست در یک بار این حالا دیگه این روایت همه ناظر به هم. بله بله. حتی ببینید حضرت ابراهیم سلام الله علیه علی نبی الله علیه السلام وقتی که پرتاب شد در همین بابل عراق در اون آتش نمرودی، بعد یه جبرئیل آمد و که ایشونو بگیرد اینا، گفت که الک حاجه، گفت حاجت دارم ولی بتونه ببینی یک بتونه، یعنی بین من بین خدا واسطه نیست، فاصله نیست. حضرت ابراهیم جد این بزرگواران، بله، همین سید الشهدا علیه السلام، نصرت الهی در گودی قدگاه در ایشون نازل شد. بله. جبرئیل اومد، میکائیل اومد، ملائکه اومدن، اعوانش اومدن، زیر مجموعه ها اومدن، همه گفتن کمک، اما نیاز نده، اما نیاز دارم ولی به شما ها نه، به خدا نیاز دارم. ببینید واسطه ها رو این وسط حضرت با جوابش امام حسین در چه بحبوحه، در جایگاهی نیست که بخواد واسطه بشه. بله، در چه بحبوحه ای که همه گونه نیاز هست، آب نیست، داغ دیده، هوا داغ، بدن مجروح، چندین هزار از این منافقین کفار جمع شدن، دیگه کسی برای امام حسین نمونده، این زن و بچه ها در معرض اسارت هستن، اینجا هر نوع کمکی باشد نیازمنده، همون که نیاز دارم کمک، اما به شما نه، از شما، خدا. از خدا. این همونه که لیس بیننا و بینه بینهو واسطتون، نیاز نیست، واسطه نیست. این کلامی است که از وجود اقدس و نازنین امام زمان امیرالمؤمنین و امام حسین علیه السلام. لذا عرض شد که حضرت بعد فرمود که و ناسو به اصرهم صنایع اونا، مردم، البته این ناس در اینجا رو گفتن یعنی بعض الناس، ان ناس این همه رو شامل نمیشه، بعضی هستن که نه دست پرورده ما هستن، یعنی ما میدونیم که این شیعه ما هست و این بچه شیعه ما میشه، در این حرصت که اهل عاقبت به خیری هست، همه اینطور نیستن،
فرمود و ناسو به عصرهم صنایعنا، مردم تمام یعنی شیعیان خودم به تمامه اینا دست پرورده های ما هستن. فنحن الوسائط بینهم و بین الله عز و جل، پس ما واسطه هستیم بین اینها و بین خدا. به اون علت معلوم که شما فرمودید، من میخوام بگم بله، دلبستگی همبستگی بسیار از نوع تنگاتنگش هست، مثل علت و معلول، دلبستگی که علت به معلول داره و معلول به علت داره، اینها همون دلبستگی هست. ولی پارم خواهم فراتر بزنیم بگم که یه خورده بیشتر، یعنی علت بیشتر به معلول تعلق دارد و دلبستگی دارد تا اینکه معلول به علت خودش نیاز داشته باشه. در همه چیز میشه بگی که معلول نیازمند علته، بله، ولی در این مورد، در این مورد اینجا علت بیشتر به معلول خودش نیازمنده، چون معلول خودش محدوده، اسمت نداره، خیلی چیزا رو نمیدونه، نیاز داره، امام لحاش نمی کنه. همون میخوام من واژگان رو میخوام یه روش دقت بکنیم. ما میگیم نیاز داره یا تعلق داره، یعنی چون اگه بگیم نیاز، الان شما فرمودید که اهل بیت به کسی غیر از خدا نیاز ندارن، اهل بیت علت همه معلول ها که ما معلول اهل بیت باشیم در حقیقت هستیم، نمیتونیم پس بگیم نیاز بعد از صحبت. نه، این نیاز نیست، اینو باشیم تعلق، تعلق همون، اینو باشیم تعلق از باب لطف، از باب لطف، از باب رحمت، از باب علم، چون اون علمی که داره در حقیقت، از باب این که ان الامام لطف و تصرف او فی الامور لطفون آخر و عدم هو مننا، به قول خواجه در شرح تجرید و قفن، که اصلا نفس امام به امامت خودش لطف است. درست. اینم که ما تعبیر نیاز نمی کنیم، تعبیر تعلق، تعلق اون که تعلق دارید به شیعه هشت، دقیقاً اونم از باب لطف، از باب لطف دیگه ای که میخواد این به سعادت برسه. دقیقاً دقیقاً، بله واضح. حالا مصادیقش و مواردش الا ماشاءالله زیاد هست، دقیقا فهمیدید. در بصائر و درجات من یک دور روایت خدمتتون عرض کنم که خوب معنا جا بیفته و هیچ خدشه ای توی ذهن دیگه باقی نمونه. در بصائر و درجات در باب این که ائمه اطهار آرزو و آمارهای شیعنشون میدونن، این دعویل خوزای رب خدمت حضرت رضا علیه السلام، دقیقا فهمید، یه سری چیزا گفت، یه سری چیزا میخواست، بعد اونها رو یادش رفت، بعد حضرت فهم اینا رو میخواستی یا نمیخواستی یا ائمه میشناسن آمال آرزه های اونا رو، و نظیر اینا زیاد هست که یه سری چیزای مثلا یه کسی از امام میخواست فراموش شده، یادش رفته یا جوگیر شده، امام فهمید که این جوگیر شده یادش رفت، فهم فلانی اینا رو میخواستی یا هم از امام جواد هست، هم از امام رضا هست، هم از امام صادق هست. در این باب امام صادق علیه السلام به زید شحام فرمود والله، قسم جلاله است، امام علیه السلام نیاز به قسم نداره، این اهمیت مطلب میرسون که یه امر قطعی و مسلمه، والله لعنه، لام لام مفتوحه که برای تأکید میاد، قسم تأکید، لام مفتوحه تأکید، والله لعنه ارحم بكم منكم بانفسكم، به خدا قسم هر آینه ما مهربانتر هستین به شماها از خودتون نسبت خودتون، شما نسبت، یعنی هر کسی که تو این عالم هست چقدر نسبت خودش مهربونه، خیلی مهربونه، حب نفس اصلا جز لایتجزای هر شخصی هست، از باب حب نفس و هر چی که اسمش بذاریم، هر کسی صحت خودش میخواد، سلامت خودش میخواد، سعادت خودش میخواد، سرافرازی خودش میخواد، بعد کامیابی خودش در دنیا. امام فرمود زید شهام به خدا قسم ما به شما مهربانتر هستیم از خودتون به خودت، به خودت. یه روایت، روایت دوم از امام باقر علیه السلام هست، اینو مرحوم طبری در
بشارت المصطفی نقل کنید. بشارت المصطفی لشیعت المرتضی. امام باقر علیه السلام فرمود والله خدای تبارک و تعالی اشد حبا لشیعتنا منا لهم. این دیگه چیه؟ خدای عز و جل چنون محبتی دارد به شیعیان ما، دقیقا فهمدید؟ چنون محبتی دارد که محبت او افضل است از محبت ما نسبت به او. این دیگه خیلی خیلی مهم به ما. بله. والله اشد حبا لشیعتنا منا لهم، خدا محبت شدیدتر است نسبت به شیعیان ما از ما، از محبتی که نسبت به شیعیان. خب پس این واقعا اگر ما روز عید قدیر مثلا میگیم که الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت امیر المؤمنین، نه نباید همون روز بگیم اینا، این الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین، این نباید هر لحظه بگیم، هر لحظه تمام وجود ما زبان بشه بگن، تمام سلول های ما هر کدومشون هزاران زبان بشن بگن، باز هم ما نتونستیم حمد و شکر و ستایش این نعمت ولایت محمد آل محمد رو به جا بیاریم و مخصوصا نعمت محبت الحسین صلوات الله علیه و محبت عرصیبت که عزای امام حسین. ببینید من یه موردی خدمت ازم از امام سجاد دارم. تقریبا هفت دقیقه تا پایان برنامه. خب میرسید. هفت دقیقه. شش هفت دقیقه بعد. حالا که من خودمون امشب به خود کسالت دارم خسته هستم. خدا عافیتتون بده ان شاء الله. میگن که یه وقتی بنده خدا گفته بود من امشب حال ندارم میام بر برم و اینا، رفته بوده یه رو بیشتر از وقت دیرتون. این گفته خوب شد که حال نداشتی اینقدر صحبت کرده. عزیزید. هر صورت که امام سجاد علیه السلام فرمود که من می دیدم در کربلا در همین خیمگاه که فرمود پرده رو پس کن، دیدم یه کسی اومد با نیزه زد به پدرم ابا عبدالله حسین نزد و پدرم هم هنوز می تونست دفاع کن ولی نکشتش، از زیر شمشیر ردش کرد. من تعجب کردم این نیزه به شما زد چجور پدر من رو نکش؟ عبارت ببینید رأیت شخصا من الکفار قد طعن ابی ابا عبدالله علیه السلام، طعنه و نیزه ای زد به پدرم به روم، فلم یقتله ابی نکشتش، فلم من تقلت الامام الی عرفت ان ذلک الرجل الکافر کان فی صلبه من یقول به ولایتنا. الله حالا امام چقدر به شیعش دلبستگی داره؟ از نوع دلبستگی علت به معلول است که بیشتر از علت به معلول، که بیشتر از علت به معلول. فلان من تقلت الامام الی، وقتی که امامت به رسید همین شخص من میدیدم، دیدم که در نسل این شیعه امیرالمومنین امام از جراحت طرف رو به جان میخرد ولی به خاطر اون محب شیعه که در این صلب میبینه نمیکشدش. و یا این که در لحظات آخری که راوی میگه من اومدم در همین گودی قدگاه که ما چند متریش نشستیم گوش کردم، دم امام علیه السلام داره فرمود الهی شیعتی و محبی، الهی شیعتی و محب، یعنی تا اینجا الله. این هم رأفت امام حسین، رأفت امام حسین، باب رحمت واسعه خدا سید الشهدا علیه السلام، رحمت واسعه خدا درش امام حسین که در اون لحظه که بدن تمام مجروح اون ناپاک نیزه ای به حلق امام زده، اون نیزه ای زرعه به پهلوی امام زده، سنان جسارت دیگه که هر کدوم در اون لحظات که هنوز زبان ایشون کار میکرد دارد عرضه می دارد به درگاه خدا الهی شیعتی و محب، تا اون لحظه داره دست ما رو می گیره، تا اون لحظه دغدغه ما رو داره. ما چقدر باید این امام حسین دوست بداریم؟ اصلا نمی تونیم بگیم چقدر. بله. چقدر شکر ابی عبدالله حسین، اصلا نمی تونیم بگیم. خواهش.
یا حسین. احسنتم، خیلی ممنون و متشکر. خدا حفظتون بکنه. و حقیقتاً چه کسی به شیعیان مهربانتر از آقا ابو عبدالله حسین علیه السلام؟ به همین اندازه بس که به لطف آقا امام حسین علیه السلام شیعیان سرفرازند و با افتخار در طی سالها و قرون متمادی وقتی که با ارتباط با آقا امام حسین علیه السلام تمامی هموم و غموم و سختی ها و مشکلات و مصائب خودشون رو فراموش میکنن، این خودش واقعا شاید کمترین و ملموسترین نوع از لطف آقا امام حسین علیه السلام به شیعیان باشه. شما وقتی که من یک چیز دکتر مختصری بگم در یک دو دقیقه پایانی و بعدش انشالله از بینندگان از خداحافظی بکنیم، وقتی کسی هم میغم میداره خب میره پیش روانشناس، پیش دکتری بالاخره، و اون دکتر براش کار رو انجام میده و همیشه هم متشکر و ممنوندار دکتر هست که دکتر یا روانشناس مشکل من رو برطرف کرد، هم مقام من رو شنید و من رو آروم کرد. آقا امام حسین علیه السلام که به روایت اهل بیت احسان و طهارت هر جا هم مقام و مشکلی بر شما غلبه کرد، یاد مصیبت آقا امام حسین علیه السلام بیفته، و نیست شیعه ای که یاد مصیبت آقا امام حسین علیه السلام بیفته و هم مقام خودش باز هم بر دلش سنگینی بکنه، مطمئنن فراموش میکنه. آیا این وجود امام حسین علیه السلام برتر و بالاتر از اون پزشکان و دکترها و روانشناسان است؟ این کمترین نمونه از لطف آقای امام حسین علیه السلامه و آن لطف بزرگتر و اعظم بماند که حقیقتا زبانها قاصر است از بیان فضائل و لطف آقای امام حسین علیه السلام. حاجی شریفانی خیلی ممنونم از هستادی. خواهش کنم. امشب مطالب معرفتی هم چاشنی بحث ما بود و خیلی خیلی استفاده کردیم، لذت بردیم و همطور که فرمودید این مطالب رو خیلی ها متوجه نمیشند، خیلی ها توجه نمیکنند، ولی کن درخواست میکنم تمام عزیزانی که بیننده برنامه هستن انشاءالله تعمق بیشتری بکنن راجع به فرمایشات اهل بیت عصمت و طهارت. فقط این نکته رو بگم که اگر این بزرگواران در این مرحله و مقام نباشند کی میخواد باشه؟ خسیس نباشیم، بخیل نباشیم نسبت به اهل بیت عصمت و طهارت و نگیم که نه نمیشه، چطور میشه؟ اهل بیت عصمت و طهارت بی واسطه وصل به خدای عزوجل هستند و هیچ اشکالی نداره که خدای عزوجل رب باشه و این ائمه معصومین علیهم السلام بندگان مخلص خدای عزوجل. حاجی شریفانی خیلی ممنونم. من اگر اجازه فرمایید در اینجا از شما خداحافظی بکنم و ان شاءالله ادامه بحث رو به فراشهر بریم. بحث همچنان ناقص اما فروعات و شاخ و برگ زیادی داریم استفاده میکنیم، رؤوس مطالب. خدا حفظ خدا رشال قسمش دیم. من الان بدم بیام به بنده خدای خیلی ارتماس دعا بداشت، خیلی گرفتاری شدیدی دارم، خیلی خدا رو قسمش دیم حق محمد و آل محمد و این کانون رعفت خدا امام حسین علیه السلام که مریض منظوری هست، دوان شله هر چیزتر شفای عاجل خود رو به ایشون مرحمت بفرمایید. الهی آمد. خیلی ممنون. همه بینندگان هم برای ایشون دعا کنند و به سوره هم برای شفای همه مریضان مخصوصا ایشون قرائت. ان شاء الله. خیلی ممنون و متشکرم. بینندگان عزیز بسیار سپاسگزارم از اینکه تا به این لحظه با ما همراه بودید. التماس دعا و یا حسین. حسین جان از دل کشد زبون مرغ دلم به سویت پر میزنه شبونه، پر میزنه شبونه، مولای من حسین جان، آقای من سنجا، مولای من.